بدبختوید که همین ویدیو در یوتیوب پهن کرده ایستین. ای خدا بترسین. به ناموسین شما دیوسین چنو خودی که شما خیتون پاس میکنین بعد میگردین که او آدمی خیلی که ای مردکو این روز میخیدین خیتون با ناموس میگیرین. به ناموس اول خیتونه که خیتون همین کار قطعی میکردین. ای بابا دونه خیتونه قدر به گناه میگیرین جنون همه را شرمنده کرد. شرمنده خیتونین. نمی کار میکنین نه ویدیو را پهن میکنین. این همین گپ ما در همون افرایی که همین ویدیو را پهن میکنن تماشا کردی شرمنده خیتی اول که ویدیو را پهن کردی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته به کل مردم مسلمان. ان شاء الله که خوب هستین. خداوند همه وقت خوب باشین. در این نوتینجی هایی که امروز مثلا در سر مهاجرا خیلی هست میبینم کمتر بعضی عذاب ها هسته. خداوند همه تا قوت بده. خداوند همه تا صبر بده. خداوند از چشم این ظالما پناه تام داره. برادری از اول ویدیو ده یک برادر توصیه تون میتونم که برادری که به دکمنت هستین برادران میخوان که گرانیت صبرین. برادر عزیز بسیار سوال نگه یگون کانال مثلا یگون جایی که برادری که مثلا بشه این برادر بهد برادرو رکلام کردن چندین بلاگرو رکلام کردن چندین سال شد در گرانیت ای بگیم سالی که دیگه شهرها هم رفتن این برادرو کار کردن. این همین دو تا نمره در همین بالا میمونم برادر عزیز. اینامی کانال خیر مهاجر زنگ بزنین. ان شاء الله که همه برادرها در خدمت هستند. فقط زنگ بزنین که بگون اولت از کانال خیر مهاجر گفتم. ان شاء الله با حرکت میکنن با نرخ‌های دسترس برده بیارن با ماشینای بگیم کامفورت نی. الله از همتون راضی باشه. بعدن سری موضوع جانان میریم. راستی مدت 2-3 روز شد همه ویدیو روی کیسن همه طرف روی کیسن روی کی بیا ویدیوش که برادرای عزیز یک چی تو میگم منم پرایویلم همه طرفش گپ میزنم. همه طرف خوبیش همه طرف بدیش گپ میزنم. خوب گوش کنن که برادرو بدبختوید که همین ویدیو در یوتیوب پهن کرده ایستین. ای خدا بترسین. باز میگم تون ای خدا بترسین. به ناموسین شما دیوسین چنوخی خیلی همون ویدیو را پارت همه که همون آدم هم خیلی کار کرد. میگن دیگه ملت ها چی بود میگن تاجیکا. نمیگن که همون نامی همون را بگیرن مایلش نامی تاجیکا شما خیتون پاس میکنه بعد میگردین که او آدمی خیلی کرد. یک دیوم جانان خودش هم میکرد. چی با آدمای بارش هم میگن. چی با آدمایی که بارش هم کار کرده یک گپ نمیزنه. چی با ای مردکو این روز میخیدن خیتون با ناموس میگیرن. به ناموس اول خیتونه که خیتون همین کار قطعی میکردین. یگان آدم دیگه نکرده. امروز یگان ملت دیگه خیلی نیست. تاجیکی خیلی قطعی هم کار کرده گیاه میخیزی گپ میزنی. اگر مرد قطعی هم زنگ هم کار نکنه نیکگدای خیلی نمیشه. ای بابا دونه خیتونه ای قدر به گناه میگیرین جنون همه را شرمنده کرد. شرمنده خیتونین نمی کار میکنین نه ویدیو را پهن میکنین. این همین گپ ما در همون افرایی که همین ویدیو را پهن میکنه تماشا کردی شرمنده خیتی اول که ویدیو را پهن کردی. ای بای کم ترک هم باش. ای بای خدا بترسین. ایزان همه کشین. ناموسی تاجیکی ما گجاشید. بدبختایی که اوقی پدرایی که همین کار کردن قطعی همین دختر باز سیام که کردین فرد روزی قیمت شما همه در این کاری که باتون جواب میتین هم در این کاری که پهن کردگین در این هم جواب میتین. انشاءالله کم ترک هم باشه. خدا بترسین. کار کردین کجا با سیام کش میکنین کجا با پهنش میکنین. ای خدا نمیترسین. کجا شید ناموسی شما. یگان ملت دیگه پهنش کردگی نیست. تاجیکی خدمت پهن کرده با اون گپ میدین که جانان شرمنده کرده مرا جانان نیتاری کرد. خیتون شرمنده میکنین بعد بار یک کسی دیگه میکنین. سبحان الله باور که گنده سرم وایرون میشه. همین از مقامات تاجیکستان خواهش کرده میشه. باوری دارم که مقامات ویدیو ما رو تماشا میکنن. خواهش کرده میشه که همین آقی پدرایی که همین ویدیو را پهن میکنن از همتون خواهش مقامات همین کانالایی که پهن میکنن همش با جوابگاری بکشین. کدامش که نباشه چه ویدیویی که میکنن همین ویدیویی که آبروی تاجیک ده و عزت نفس یک ملت تاجیک است. از تمام مردم خواهش میکنم که مقامات تاجیکستان که با جوابگاری کشیده شود به طرف نباشین. خواهش میکنم از تمام مردم تاجیک از تمام مقامات ها که همین نفرایی که همین خیلی ویدیو را پهن میکنن همو نفرا را با جوابگاری کشیده شود. خواهش میکنم برادرها خواهرایی که در مقامات کار میکنن این تیموز بعداً جانان تدام وقتی که همین کار پیش کار کردن باورم که خیلی دلشی نمیگم هیچی نمیگم برای که هر یک انسان خطاگی میکنه.
خود بیست ما شاید که ایرا ممکن یکون اصلاحی موندگی که ویدیو تا پهن بکنیم یکون ایرا الله میدونه که در اوجا چی گپ هسته نه که اپا جان حرکت که خطا نکنی دالشی بولشی الله از شما راضی باشه برادرای عزیز ویدیویی که همینجا میمونه برادرایی که بسیارتر زنگ بزنید بسیارتر رکلام میگید در کانال خیر مهاجر این همینجا نمره اویاکس را میمونه برادرای عزیز کسایی که رکلام در کورای که بسیار همکاری میگفتیم برای همکاری کردن برادرای عزیز در همین نمره در واتساپ ما بنویسین چی معلومات که چی کار دارین چی همکاری برای رکلام کردن ان شاء الله بخواست الله ما در خدمت هستیم ان شاء الله این همین نمره بعدا کسایی که بلیت سمالیات برادرای عزیز در کار باشه این همینجا نمره زنگ بزنید یا که در خوبی در واتساپ بنویسید برادرای عزیز ای کجا با کجا صلتون ان شاء الله که ما در خدمت هستیم الله از همتون راضی باشه خداوند هر کجای باشین نگهبانتون باشه باز میگم که در این نوتینجای هست که در این ریدهای رفته است خداوند نگهبانتون باشه حرکت کنین برادرای عزیز احتیاط کرده بگردین الله از همتون راضی باشد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته